سلام دوستان گرامی، در این برنامه طرز تهیه لازانیا را برایتان در نظر گرفتم. امید که مورد پسندتان قرار گیرد. مواد لازم برای سس بلونز: گوشت چرخ شده 300 گرم، بادنجان 3 عدد، پیاز 1 عدد، زردک 1 عدد، سیر 4 دندانه، مسکه 2 قاشق غذاخوری. برای سس سفید 3.5 گلاس شیر، 2 قاشق غذاخوری مسکه، 2 قاشق آرد نیاز داریم. 12 عدد لازانیا، 2 گلاس رنده شده پنیر پیتزا. اول مسکه را آب کرده در داخلش سیر، پیاز و زردک را کمی سرخ میکنیم. بعد از کمی سرخ شدن گوشت را می‌افزاییم و سرخ میکنیم. گوشت که خوب سرخ شد، بادنجان، مرچ سیاه، نمک و پودینه را علاوه کرده مدت 10 دقیقه میگذاریم بجوشه. وقت گوشت ما میپزد سس سفید را آماده میکنیم. اول مسکه را آب کرده داخلش 2 قاشق آرد را سرخ میکنیم. آرد کمی سرخ شد، شیر را علاوه کرده و خوب با هم مخلوط میکنیم. سس سفید را تا وقتی با هم میزنیم که غلیظ شود. در داخل ظرف کمی سس سفید را هموار کرده و ورقهای لازانیا را میگذاریم. سپس به ترتیب سس بلونز، سس سفید، پنیر و دوباره لازانیا را میچینیم. به این شکل ادامه داده میریم تا مواد ما تمام شود. در پایین سس سفید و پنیر پیتزا را بالای لازانیا هموار کرده و در داخل داش که قبلا داغ باشد به مدت نیم ساعت به درجه 200 میگذاریم تا بپزد. خب دوستان ارجمند، لازانیا خوشمزه ما آماده شد. سابسکرایب را فراموش نکنید. تا برنامه دیگر، خدا نگهدار.